سلام، بازم خوش آمدین. خلیل صدیقی هستم. البته موضوع پریمیر بخش تولز است. بخش تولز بخش مهمی از یک برنامه می باشه. پروژه رو اوپن میکنیم. باز هم منتظر هستیم تا فیلم لود شود در داخل پروگرام. خب حالا میم سر موضوع تولز. بخش اول چیه؟ سلیکشن. شرکت وی سلیکشن وقتی کار میکنیم بخواین که یک مووی را توسط سلیکشن انتخاب کنین برای انتقال و تغییرات بیشتر. پس زیر کنترل زید. بخش دیگه از به نام ترک سلیکت. وقتی کار میکنین اگر ما بخوایم توسط ترک سلیکت چیز کلیپی که در داخل یک ترک هست مکمل انتخاب کنیم، مثل سلیکت آل. بخش دیگه است به نام ریپل ادیت. ریپل ادیت شما وقتی کار میکنین بخوایم که ما تغییرات در تایم بیاریم. تا این قسمت ما این مووی را کت کردیم تا یه سر. حالا وقتی ما این را پلی میکنیم تا این قسمت به این شکل، یعنی تا یه سر ما مووی را کت کردیم و باقی از بین رفت. اگر کنترل زید کنیم مووی بعد از این هم ادامه داشت به این شکل. موضوع دیگه از به نام رولینگ ادیت. میتونیم ما مووی را توسط از این هم کت کنیم. مثلا از شروع تا این قسمت ما کت کردیم، میگیم مووی از این قسمت آغاز شود یا استارت شود. حالا وقتی ما این را پلی میکنیم مووی از این قسمت استارت میشه به این شکل. پس کنترل زید. در حال که مووی از این قسمت آغاز میشه پلی. به این شکل. خب موضوع دیگه است به نام ریت استریچ. ما میتونیم که مووی را توسط از این اسپید بسازیم. میایم در این قسمت این زوم اوت، هند با زوم اوت و توسط ریت استریچ ما مووی را تا اینی اندازه تایم دادیم. وقتی ما این را پلی میگیم بسیار فست شد. اگر کنترل زید حالت نرمال به این شکل بود. یس حالت نرمال. خب این پس استاپ میکنیم. موضوع دیگه از به نام رازر تول. رازر تول البته برای کت کردن کستوم اختیاری است. میتونیم از این قسمتی را کت کنیم، از این قسمت تا جایی که ما میخواهیم از این میتونیم استفاده کنیم. پس این کنترل زید. بخش دیگه است به نام سلیپ تول. سلیپ تول وقتی کار میکنیم ما میخوایم که مووی را از طرف آخر از شروع کت کنیم به این شکل. با جای از هر قدر کوتاه میسازیم مووی بعد از این جایزی را بگیره. مثلا ما مووی را از این قسمت استارت کردیم و این مووی به زودترین فرصت پلی میشه به این شکل. در حال که اگر کنترل زید کنیم مووی از این قسمت استارت میشد تا این اندازه. بعد از این کلیپ دیگه آغاز میشد. بخش دیگه از به نام سلاید تول. سلاید تول وقتی کار میکنیم ما مووی را از این قسمت کت میکنیم کنترل که و توسط از این مووی را پیش میبریم و باقی از مووی که در اول قرار داره میگیم آف شوه. اوکی. حال که مووی را پلی میکنیم تا این اندازه، بعد از این مووی دیگه پلی میشه. پس کنترل زید. بخش دیگه است به نام پن وقتی کار میکنیم میگیم وقتی پارت دیگه آغاز میشه مووی باید از تاریکی رو به بار بیاره، بعد از او پس روشن شوه. میتونیم توسط از این البته مووی رو اول کت کنیم و توسط پن یک نقطه اینجا ایجاد میکنیم، یک نقطه در این قسمت. پس وی میتونیم ما این نقطه رو پایین بیاریم. وقتی مووی رو پلی میکنیم مووی به طرف تاریکی میره.
به این شکل. موضوع دیگه از هند. شما وقتی زوم میکنین توسط زوم، توسط هند میتونین در هر قسمت از سکوینس بخواین میتونین بروین به این شکل. خب این بود بخش تولز. خدا کنه مورد توجه قرار گرفته باشه. بعد از این شما میتونین پروژه ها را مشاهده کنین. پروژه اول بعد از یک وقفه.